ژانر ترو کرایم برای خیلی از آدما جذابه و طرفدارهای زیادی هم داره. از طرف میتونه اطلاعات عمومی ما رو بالا ببره، ما رو با سیستم قضایی آشنا کنه، با فرهنگ‌های مختلف آشنا کنه و یا حتی ما رو سرگرم کنه. از طرف دیگه برای بعضی ها میتونه مخرب باشه. اونقدری که در تمام طول زندگیشون یه چیز فکرشون رو درگیر کنه. اینکه کشتن یک آدم چه حسی میتونه داشته باشه؟ من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی واقعی رو با هم بررسی میکنیم. اگر که پرونده های جنایی رو دوست دارید همین الان لایک باتن رو بزنید و یادتون باشه که سابسکرایب کنید تا جمع ما بزرگتر شه. قبل از شروع پرونده یادتون باشه که این ویدیو برای بالا بردن اطلاعات مخاطب ساخته شده و از قبل تمام اطلاعات و مطالبی که من توی این کیس میخوام در اختیار شما قرار بدم توی اینترنت پخش شده. همینطور این که پرونده امروز پرونده سنگینیه، پس بهتون توصیه میکنم زمانی که حال روحی خوبی دارید تماشاش کنید. و در آخر فراموش نکنید که ما داریم راجع به زندگی واقعی آدم‌ها صحبت میکنیم، پس ممنونتون میشم اگر کامنت گذاری رو با احترام انجام بدید. بریم تا ببینیم کیس امروز چیه. پرونده امروز تقریبا جدیده، مال سال 2022 زمانی که پرونده اتفاق میافته و لوکیشن ما در انگلستانه. بریم تا با یک دختری آشناشیم به نام شی گرووز. شی متولد 1996 بود، 27 ساله بود زمانی که پرونده داره اتفاق میافته. ولی ما اول میخوایم بریم مثل روال همیشگی این چنل دوران کودکیش رو با هم بررسی کنیم. دوران کودکی شی واقعا ناراحت کننده بود. کودکی داشت پر از آزارهای جسمی و البته جنسی. وقتی وارد مدرسه میشه در کنار این آزارهای جسمی و جنسی محیط مدرسه هم براش ناامن بود، یعنی نه توی خونه حس امنیت داشت و نه توی محیط مدرسه. مدام بولی میشد، همه بهش زور میگفتن، هیچ وقت نتونست توی مدرسه جای خودش رو پیدا کنه. توی دوران نوجوانی وارد گروه‌های گات میشه. همیشه علاقه شدیدی به رنگ سیاه داشت، به میکاپ‌های سیاه، لباس‌های سیاه، کلاً از چیزهای رنگی و کالرفول بدش میومد. همین ظاهر عجیب باعث میشه که همه اونو ویردو صدا کنن، یه چیز تو مایه‌های خلوچل خودمون توی زبان فارسی. اما در کنار ظاهرش برای یه چیز دیگه هم توی مدرسه مسخرش میکردن، به خاطر کمشنواییش. شی کمشنوا به دنیا اومد و از سن 11 سالگی به بعد مجبور شد که سمک بذاره. این سمک گذاشتنه شده بود یک وسیله‌ای تا تمام بچه‌ها مسخرش کنن. و میتونید محیط رو تصور کنید. معمولاً بچه‌ها توی مدارس یا جمع کودکان وقتی میبینن یک نفری مثل بقیه نیست، یک چیزی داره که اونها رو از بقیه متفاوت میکنه، فارغ از زشت بودن کارشون، فارغ از اشتباه بودن رفتارشون، شروع میکنن طرف رو مسخره کردن. اشخاصی که ناتوانی جسمی دارن، اشخاصی که معلولیت‌های خاصی دارن یا مثل شی کمشنوا هستن، فقط به خاطر گذاشتن یک سمک کوچیک خیلی مورد تمسخر قرار میگرفت. وقتی 13 ساله میشه میزان افسردگیش خیلی شدید میشه، جوری که شروع میکنه به زخم و خراش ایجاد کردن روی بدنش. ولی متاسفانه این افسردگی هیچ وقت توی زندگی دست از سرش بر نمیداره. وقتی که خانواده‌اش میفهمن شی داره به خودش آسیب وارد میکنه، میفرستنش به یک آسایشگاه روانی و روانشناس بعد از بررسی های شی میگه که شی بایپولار هست. فکر کنم همون دو قطبی به زبان فارسی میشه. بعد از مدتی از اون آسایشگاه میاد بیرون با یک مشت قرص اعصاب.
و حالا باید این قرص ها رو مصرف میکرد. اما در کنار این قرص های اعصاب و آرام بخشی که روانشناسش براش تجویز کرده بود، شروع میکنه به خوردن مشروب و همینطور مصرف مواد مخدر. دقت کنید از سن 13 سالگی، خیلی سن کمیه برای مصرف مواد مخدر و شروع کردن الکل. خانواده‌اش مثلا کلا بهش کاری نداشتن، اصلا اونجوری نبودن که چی کار داری میکنی، توی این سن نباید مواد مصرف کنی، نباید مشروب بخوری، اصلا کاری به کارش نداشتن. وقتی هم که تک و توک یکی ازش میپرسید که چرا از الان درگیر مواد مخدر یا الکل شدی، بهانش این بود که من دارم سلف مدیکیت انجام میدم برای خودم، من دارم خود درمانی میکنم. معتقد بود که من خودم با این مشروب مواد مخدر بلدم حال خودم رو چجوری خوب بکنم، دکترها حالیشون نمیشه، خودم بهتر حالمو میدونم. وقتی که داشتم دوران کودکی و نوجوانی شی رو بررسی می کردم، فقط و فقط یه چیز به چشمم خورد: تنهایی. شی خیلی توی زندگیش تنها بود. هیچ کس، تکرار می کنم، هیچ کس نبود که برای 5 ثانیه دستشو بذاره روی شونه این دختر و بهش بگه دردت چیه؟ با من حرف بزن، با من درد و دل کن، خودت باش جلوی من، نقش بازی نکن، من همینی که هستی و دوست دارم و مسخرت نمی کنم. گفتیم استایل گاتو خیلی دوست داشت دیگه، اما فقط علاقه به رنگ سیاه نبود، خیلی به ژانر جنایی و ترسناک هم علاقه داشت. عاشق خوندن داستانه ترسناک بود. فیلم ترسناکی نبود که ساخته شده باشه و شی ندیده باشه. همیشه یه سری زنجیر از لباساش آویزون بود، بعدها کلی تتو میزنه، علاقه شدیدی به هوی متال داشت. اطرافیانش، دوستهای اطرافش در واقع، بهش لقب شخصیت‌های فیلم‌های ترسناک رو میدادن، اما برای شی مهم نبود. انقدر علاقش به اون استایلی که داشت زیاد بود که با وجود تمام این تمسخرها باز هم اون ظاهر رو برای خودش حفظ میکرد. هم مدرسه یاش یه چیز دیگه هم راجب شی میگفتن شی از این شخصیت هایی داره که میخواد ذهن بقیه رو خیلی دستکاری کنه، میخواد خیلی آدم ها رو کنترل کنه و خوب هم میتونه این کار رو انجام بده. اگر که باهاش زیاد صمیمی بشید، شما رو متقاعد میکنه به انجام مثلا یه سری کارهایی که شما دوست نداشتید انجام بدید، اما حالا چون شی گفته انجامش میدید. و یکی از دلایلی که ما ازش دوری میکنیم، سوای عجیب و غریب بودن و ظاهر متفاوتش، همین اخلاقشه. کلاً شی تو طول زندگیش فقط با 2 نفر، با 2 تا دختر صمیمی میشه به نام لارن و ویکی، که ما حالا باز در طول کیس به این اسمها برمیگردیم. اما این صمیمیت هم اونجوری که ما الان یک دوست رفاقت صمیمی رو تصور میکنیم نبود. خیلی با هم صحبت نمی‌کردن، خیلی همه جا با هم نمی‌رفتن در ابتدا، اما خب بهتر از این بود که هیچ کس تو زندگی شی نباشه. باز بین لارن و ویکی، شی با لارن صمیمی‌تر بود. ویکی یه حالتی بود که نفر سوم بود تو رابطه اینا. نمیدونم چجوری میتونم براتون حالتش رو توصیف کنم. هر از گاهی با شی صحبت میکرد، هر از گاهی با لارن صحبت میکرد، اما در نهایت روابط و زندگی شخصی خودش رو داشت. اما بین این 3 نفر باز شی و لارن خیلی بیشتر با هم ارتباط برقرار میکردن. اصلی ترین دلیلی که ویکی نمیتونست ارتباط صمیمی با شی برقرار کنه به خاطر همین موضوع کنترلگر بودن شی بود. اینکه میگفت شی خیلی اصرار داره تا ذهنیت آدم رو روی مسائل عوض کنه و به اون سمتی ببره که خودش میپسنده، در حالی که من شاید دوست نداشته باشم و اگر که گوش نکنم ناراحت میشه از اینکه من نخواستم حرفش رو گوش کنم، فارغ از اینکه خب من هم آدمم و منم حق انتخاب دارم، شاید دوست نداشتم مثلا تصمیمم با تصمیم تو یکی باشه. و این میشه که من نتونستم خیلی باشه صمیمی بشم اونجوری که با دوستای دیگم بودم. در عوض لارن این اجازه رو به شی میداد، اجازه میداد که شی ذهنش رو دستکاری کنه، اجازه میداد که تبدیل بشه به اون چیزی که شی دلش میخواد و شده بود فالوور واقعی شی.
هر کاری شی میکرد دلش میخواد ازش تقلید کنه. حالا منظور من ظاهر شی نیست، لارن استایل و ظاهر خاص خودش رو داشت، دختر ساده ای هم بود از نظر ظاهری. بیشتر منظورم فالوور بودن رفتار شی است. هر چی شی میگفت لارن قبول میکرد، باور میکرد، بدون چون و چرا، بدون سوال پرسیدن، بدون شک کردن به حرفهای شی انجامشون میداد. اصلی ترین دلیلی هم که لارن تونست با شی خیلی صمیمی شه این بودش که اون هم خیلی دور و برش دوستی نداشت. لارن هم به خاطر وزنش، به خاطر اینکه یک مقدار اندامش اون استانداردها، اون وزنی که توی جامعه تعریف شده نداشت و به اصطلاح میگن که طرف چاق بود، به خاطر جثه‌اش خیلی دیگران مسخرش میکردن یا دوست نداشتن باهاش وارد ارتباط شن. من واقعا درک نمیکنم چه ربطی داره دوستی ها به وزن آدم ها، مگه وزن دوستی با وزن آدم ها باید یکی بشه؟ ولی به هر حال این اتفاقها برای لارن میافتاد. لارن هم مثل شی خیلی تنها بود، نمیتونست با کسی ارتباط برقرار کنه و وقتی این دوتا همو میبینن میفهمن اوکی من هیچ دوستی ندارم، تو هم نداری، راجع به مشکلاتشون با هم حرف میزنن، راجع به اینکه چقدر محیط مدرسه سمیه، چقدر همه چیز افتضاحه، چقدر همه خودشیفتن، به چه حقی ما رو مسخره میکنن. هی رفته رفته این ارتباط بینشون خیلی صمیمی‌تر میشه و این میشه که با هم جور میشن، مچ میشن. لارن وقتی با شی آشنا میشه یه جورایی شی اولین تجربه دوستیش حساب میشد و برای همین خیلی این دوستی واسه لارن عزیز بود. احساس میکرد شی بهش لطف کرده که باهاش دوست شده. همیشه یه حالت حس مدیون بودن داشت. حس میکرد که باید این لطف شی رو جبران کنه. چه لطفی؟ این که داره باهاش دوستی برقرار میکنه. مجدد برگردیم به زندگی شخصی شی. الان توی اواسط نوجوانیش شی و میبینه که دیگه نمیتونه محیط سمی خونه رو تحمل کنه. تحقیرها، کتکها، تجاوزهای جنسی، آسیبهای فیزیکی. پس از خونه فرار میکنه به امید اینکه از اون محیط سمی بتونه بیاد بیرون، چون دیگه واقعا براش همه چیز غیر قابل تحمل بود، خلاص شه از تجاوزهایی که بهش میشه فرار کنه و بره توی یک محیط بهتر. ببینید توی کیس شی من منبع معتبری پیدا نکردم که دقیق اشاره کرده باشه کدوم یک از اعضای خانواده‌اش بهش تجاوز میکردن و آسیب میرسوندن و از اونجایی هم که اصلا دوست ندارم اطلاعات غلط توی پرونده ها بدم، این موضوع تجاوزش مقداری گنگ مونده که دقیق شخص متجاوز کیه. اما این فرارش از خونه وضعیتش رو بهتر نمیکنه بلکه بدتر هم میکنه. اول از همه شی مجبور میشه مدتی توی خیابون باشه، تو خیابون رسما زندگی کنه، تو محیط‌های خیلی بد وارد میشه، با آدم‌های بد بر میخوره، با دوست پسرهای مختلف مدت‌های کوتاه زندگی میکنه. اگه بخوام خیلی خلاصه شرایطش رو براتون توضیح بدم، ببینید شی از خونه فرار کرد تا از تجاوز و اذیت شدن‌های روانی و فیزیکی در امان بمونه، اما همچنان مدام بهش تعرض و تجاوز صورت میگرفت. مثلا با یک پسری آشنا میشد و میدید که اون پسر خونه داره. شی بهش میگفت من جایی واسه زندگی ندارم و میتونم مدتی با تو زندگی کنم. اون پسر میدید که خب شی که پول نداره، درگیر اعتیادم هست، خب چی میتونم ازش دریافت کنم؟ سکس. من میتونم از طریق سکس ازش استفاده و بهرم رو ببرم. اوکی تو میتونی بیای تو خونه من ولی به شرطی که ما با هم سکس داشته باشیم. و شی چاره‌ای نداشت جز قبول کردم. به هر حال زیر سقف بودن و هر از گاهی با یکی سکس کردن بهتر از این بود که توی خیابون باشه، تو هوای سرد، تو هوای گرم، نتونه حموم کنه، نتونه درست بخوابه و اون شرایط رو بخواد تحمل کنه. وارد خونه اون پسر میشد اما صحبت‌هاشون طبق قراردادی که بسته بودن بین خودشون جلو نمیرفت. بعد از یه مدت اون پسر هر وقت که دلش میخواست میومد سراغ شی
و معمولا هم پسرهایی بودن که خودشون هم خیلی درگیر اعتیاد بودن. اگر یک دراگی مصرف میکردن خیلی های میشدن، میومدن سراغ شی و شروع میکردن بهش تجاوز کردن. چرا میگم تجاوز؟ چون خیلی وقتها شی دلش نمیخواست با این آدمها ارتباط جنسی برقرار کنه و اون پسر اصلا گوش نمیداد، احترام نمیذاشت به حرف شی. میگفتش که تو به این شرط تو خونه من موندی که با من سکس کنی و هر زمان که من اراده میکنم باید این سکس رو انجام بدی. یه مدت میموند خونه اون آدم، میدیده ای بابا چقدر آدم عوضیه، اصلا نخواستم، نمیتونم تحمل کنم. از خونه اون آدم میرفت بیرون، دوباره بعد از چند وقت با یک پسر دیگه ای آشنا میشد و این چرخه همینطوری ادامه داشت. سکس هایی که شی با پسرهای مختلف توی اون دوره‌ای که از خونه فرار کرده داشت به هیچ عنوان نمیشد اسمش رو رابطه جنسی گذاشت. واقعا تجاوز بود. براشون مهم نبود این رابطه یک رابطه دو طرفه است و فقط واسهشون این مهم بود که این آدم تو خونه ماست، در ازای موندنش باید یه چیزی به ما بده، حالا بدنشو بده. براشون مهم نبود که آیا اصلا این مدل سکسی که ما داریم با شی انجام میدیم و سکس خشنی هست، شی اینو دوست داره، باید یه چیز دو طرفه باشه دیگه. و خب این شد که شی میدید ای بابا پس چه فایده ای داشت من از خونه فرار کردم. الان هم که همون تجاوزها داره بهم صورت میگیره، حالا فقط آدماش متفاوتن. تازه زمانی که خونه خودم بودم، با خانواده‌ام بودم، حداقل اینکه یک سقفی بالای سر من بود. اما خب نمیتونست توی چنین شرایطی دوباره برگرده خونه. روشو نداشت، خجالت میکشید، یا گاهی اوقات آدم با اینکه شرایطش سخته انقدر از اون محیطی که ازش فرار کرده متنفره که میگه ولش کن، هر چقدر سختی جلوی رو هم باشه من با اون خونه هرگز بر نمیگردم. این رو هم فراموش نکنیم که شی شدیداً درگیر اعتیاد به مواد مخدر و الکل و توی چنین شرایطی آدم‌ها نمیتونن تصمیم‌های درست بگیرن، آدم‌ها با مشکلات خیلی بیشتری روبرو میشن، از جمله از دست دادن سلامت روان. چیزی که شی داشت مدام میدید، سلامت روانش هر روز داشت بیشتر و بیشتر به مشکل میخورد. نه خودش میتونست این موضوع رو حل کنه و نه کسی بود که بخواد کمکش کنه. شی تا سن 20 سالگی وضعیت زندگیش به همین افتضاحی بود که براتون تعریف کردم، تا این که بالاخره توی 20 سالگی با یک آقایی آشنا میشه به نام اشلی. رابطش با اشلی یک کم نرمال تر از بقیه روابط بود. اشلی مثل مردایی که شی تا اون لحظه ملاقات کرده بود نبود، بدون رضایت شی باهاش سکس نمی کرد، دنبال سوء استفاده ازش نبود و در کل رابطهشون جنجال خیلی کمتری داشت نسبت به بقیه روابط شی. همین فضای امن و نسبتاً آرومی که اشلی در اختیار شی قرار میده باعث میشه که شی یک مقدار از نظر روانی بهبود پیدا کنه. شی برای اولین بار احساس خوشحالی میکنه توی زندگیش، طعم امنیت رو میچشه تا اینکه میفهمه باردار شده. از این بارداری خیلی خوشحال نبود، چون هنوز درگیر اعتیاد بود، هنوز وضعیت زندگیش مشخص نبود و خب درسته گفتم که اشلی رد فلگ هایی که خیلی از پسرهای آدمهای دیگه نشون میدادن رو نداشت، اما اشلی هم یه سری باگ هایی داشت که بین بد و بدتر انتخاب بده بوده واسه شی. میگفته که خب حداقل اشلی اگر 5 تا خصوصیت خیلی بد داره، مثلا آدم‌های دیگه سر تا پاشون چیز بد بود، واسه همین تحمل میکرد. خیلی مطمئن نبود از اینکه من با این آدم بچه داشته باشم، اصلا آمادگی بچه دار شدن رو نداشت. اما در نهایت تصمیم میگیره بچه رو نگه داره، سقط جنین انجام نده. از این بارداری بعد از چند ماه که میگذره خوشحال هم میشه. چون هنوز درگیر اعتیاد بود تصمیم میگیره که به خاطر بچه‌ش هم که شده مواد مخدر و الکل رو کلاً بذاره کنار و کلین شه. با خودش میگه من باید به خاطر بچه‌م تغییر کنم و دنیای بهتری رو برای فرزندم بسازم، دنیایی که خودم هرگز نداشتمش. میره پیش دکتر و ازش کمک میگیره برای
درمان مشکلات روانیش، برای ترک کردن اعتیادش و توی اون پروسه درمان که بود میفهمه که PTSD داره، سوای دو قطبی بودنش. PTSD اختلال استرس و اضطراب پس از حادثه است. بعضی از آدم‌ها بعد از یک سری آسیب‌های روانی که بهشون وارد میشه، بعد از یک سری اتفاقهای خیلی بد، حالا روانی یا فیزیکی، این اختلال رو میگیرن. معمولاً افرادی که جنگ رو تجربه میکنن، افرادی که توی یک موقعیتی قرار میگیرن که اتفاق تروریستی میفته، افرادی که تجاوز رو تجربه میکنن، تصادف رو تجربه میکنن، عزیزی رو از دست میدن و خیلی مثال براش زیاد میشه زد، حالا اینا دیگه بزرگتریناش بوده. بعد از این اتفاق یک ترسی توی وجودشون میاد، همیشه همراهشونه، زندگیشون رو مختل میکنه که نکنه دوباره اون تجربه تکرار شه و به خاطر اینکه تجربه دوباره براشون اتفاق نیفته، زندگیشون خیلی عوض میشه، تجربه زیست متفاوتی پیدا میکنن نسبت به اون اشخاصی که چنین ترسهایی رو ندارن و اگر هم براشون یک اتفاق بدی افتاده، بعد از چند هفته یا چند ماه تونستن به راحتی ازش عبور کنن. خب با وجود تمام اتفاقات تلخی هم که ما دیدیم از کودکی تا 20 سالگی شی براش افتاده، داشتن همچین اختلالی اصلا چیز عجیبی نیست. شی داشت به معنای واقعی تمام تلاشش رو میکرد تا زندگیشو تغییر بده، راهشو عوض کنه و در نهایت توی سال 2017 دخترش رو به دنیا میاره. الان کاملا اعتیادش رو گذاشته بود کنار، الکل دیگه مصرف نمیکرد، سراغ مواد مخدر نمیرفت، تونسته بود یک آرامش روانی به دست بیاره، تونسته بود با خیلی از مشکلات رفتاریش کنار بیاد، حلشون کنه با کمک دکتر و الان بچهش هم به دنیا اومده. مادر شدن برای شی خیلی جذاب بود، باعث شده بود که فکرش مدام به سمت بچهش باشه، همش به اون فکر کنه، دیگه راجع به خاطرات و اتفاقات بد زندگیش به فکر فرو نره. تمام وقتش رو داشت میذاشت تا به دخترش برسه. خوشحال بود که الان یکی رو توی زندگیش داره و میتونه ازش مراقبت کنه. به معنای واقعی دخترش رو میپرستید و مادر خیلی خوبی هم بود. اما از اونجایی که انگار قرار نیست همه چیز دائم توی زندگی شی خوب بمونه، اشلی و شی از هم جدا میشن. یادتونه اولش که شی باردار شد یه ذره گفتم دو دله. یکی از دلایل دو دلیش اشلی بود. اشلی دوست نداشت بچه دارشه، اشلی دوست نداشت پدرشه و هرچی به شی اصرار میکنه که بیا بریم این بچه رو از بین ببریم، شی در نهایت نمیتونه قبول کنه، میگه نه، من این بچه رو میخوام نگه دارم و اگر تو دلت نمیخواد این بچه باشه میتونی از زندگی من خارج شی. اشلی میمونه تا دوران بارداری شی تموم شه، اما بعد از به دنیا آمدن این بچه، خب بالاخره بچه‌ای که تا زیر 1 سال 1 سال و نیمه خیلی هم صبر و تحمل خاص خودش رو میخواد واقعا برای بزرگ کردن و نگهداری. اشلی اون رو نداشت و بعد از چند ماه میبینه وای من اصلا اعصابم نمیکشه، من اصلا حوصله بچه ندارم و این میشه که تصمیم میگیرن از هم جداشن. این رو هم بگم اشلی حتی دوست نداشت با شی ازدواج کنه، یعنی خیلی غیر مستقیم میگفت تو همسر آینده من نیستی. به هر حال از هم جدا میشن. شی هم اصلا دلش نمیخواست دخترش رو بذاره پرورشگاه، مسیرشون دور میشه از هم، اما این جدایی به معنای بیخونگی شی بود. خب شی تا اون زمان داشت خونه اشلی زندگی میکرد دیگه و الان که با اشلی به هم زد هیچ جایی رو نداشت برای زندگی کردن. واقعا درک کار اشلی برای من سخته که دوست دخترش و فرزندش رو از خونه بیرون میکنه. یه مادر و یه بچه چجوری باید بدون سرپناه توی خیابونها زندگی کنن؟ anyway مدتی توی خیابونا بود با بچهش، اما بعد از چند روز میبینه واقعا نمیشه با یه بچه توی خیابون زندگی کرد. میره به یک مرکزی که مخصوص زنای بی خانمان بود، اما اونجا هم شرایط براش خیلی سخت بود، محیط خیلی بد بود، سمی بود، مخصوصا با یه بچه. اکثر خانم هایی که اونجا می اومدن یا درگیر اعتیاد بودن یا درگیر مسائلی مثل دزدی بودن، جرم های کوچیک کوچیک بودن. شی اصلا دوست نداشت توی همچین محیطی بچهش رو بزرگ کنه، چاره‌ای هم نداشت، نمیدونست باید چی کار کنه.
توی همین دوره بود که مجدد ارتباطش با لارن صمیمیتر میشه. تمام مدت از دوره نوجوانی با لارن در ارتباط بود، اما خب ارتباطشون اونجوری بود که مثلا چند ماه از هم بیخبر بودن، دوباره از هم خبر میگرفتن. ارتباطش صمیمیتر میشه با لارن، میفهمه لارن هم یک سینگل مامه، با یکی آشنا شده بوده، بچه دار شده بودن و اون مرد هم درست مثل اشلی لارن رو ترک کرده بوده، گفته بوده که من دلم نمیخواد مثلا یه بچه داشته باشم، دلم نمیخواد با تو ازدواج کنم و لارن بچهشو نگه میداره. اما وضعیت لارن از اشلی خیلی بهتر بود، حداقل اینکه از خودش خونه داشت. وقتی که شرایط شی رو میشنوه میفهمه که شی هم یک سینگل مامه و داره توی همچین لوکیشنی زندگی میکنه، میفهمه که شی تغییراتی توی زندگیش داشته، تونسته اعتیاد رو بذاره کنار، تونسته خیلی از مشکلات روانیش رو بهبود ببخشه. خوشحال میشه و بهش میگه که ببین تو چرا نمیای با من زندگی کنی؟ من و تو هر دومون دو تا مادر مجردیم، هر دومون دختر داریم و در کنار هم میتونیم با هم زندگیمون رو ادامه بدیم. ما اصلا به مرد نیاز نداریم تو زندگیمون. چرا که نه؟ منم خونم اتاقهای زیادی داره، حداقل اینکه تو میتونی برای خودت یه اتاق داشته باشی، من هم یه اتاق و بقیه خونه رو با هم شیر کنیم. از تو برای من مطمئن‌تر که از زمان قدیم با هم دوست بودیم. خب این پیشنهاد عالی بود برای شی و بلافاصله قبول میکنه. شی نقل مکان میکنه به خونه لارن و قرار میشه که هر دو در کنار هم دختراشونو بزرگ کنن. همه چیز اوایل داشت خوب پیش میرفت. بچه‌هاشون تونستن ارتباط خیلی خوبی با هم برقرار کنن، درست مثل دو تا خواهر با هم شروع میکنن به مهد کودک رفتن، به مدرسه رفتن. همونطوری که مادراشون با هم صمیمی بودن، این دوتا هم خیلی با هم صمیمی میشن. اما شی و لارن نمیتونستن که بی پول بمونن، درسته به یک شغلی نیاز داشتن دیگه. تصمیم میگیرن به عنوان مشاور املاک شروع به کار کردن کنن. اتفاقا کارشون هم خوب پیش میره. بعد از چند ماه اول معامله های خوبی به پستشون میخورد. خب ما الان شی رو میبینیم که سقفی بالای سرش داره، دخترش داره توی محیط امنی بزرگ میشه، همخونه امنی داره، شغل داره، درآمد داره و اینا همه یعنی تغییرات توی زندگی شی به وجود اومده دیگه. اما خود شخصیت شی خیلی تغییر نکرده بود. شی همچنان همون استایل قبلی خودش رو داشت، مدام لباسهای سیاه میپوشید، آرایش‌های گاتیک میکرد، همچنان توی اوقات فراغتش میرفت سراغ کتاب‌های پلیسی، کتاب‌های جنایی، کتاب‌های ترسناک، فیلم‌های ترسناک، همچنان هیوی متال گوش میداد، کلی پیرسینگ روی صورتش انداخته بود، سر تا پاش پر از تتو بود، حتی روی صورتش رو هم تتو میزنه، بخش‌های زیادی از صورتش رو. اینایی که داریم میگیم ظاهر شی بودن که تا الان بیان کردیم و خب خیلی هم خوب، هیچ اشکالی نداره هر کس استایل خاص خودش رو داشته باشه، قرار نیست همه مثل هم باشن. اما موضوع اینه اون درونی هم خیلی تغییر نکرده بود. هنوز مشکلات روانی داشت که نیاز به درمان داشتن، اما شی به خاطر هزینه‌های بالای روانکاوی نمیتونست درمانش رو ادامه بده و دکتر رفتنش رو رها کرده بود. درسته که شی الان اولویت زندگیش دخترش بود. برای شادی و راحتی دخترش حاضر شد دست به هر کاری بزنه. از جمله یکی از بزرگترین قدم‌هایی که برداشته بود ترک مواد مخدر و مشروب بود دیگه. اما هنوز از درون حالش بد بود و نتونسته بود این مشکلات روانی رو توی خودش حل کنه. روز اولی که دخترش رفت مدرسه، شی یه پست توی فیسبوک گذاشت و نوشت که خیلی به دخترم افتخار میکنم، همیشه کنارش خواهم بود تا راهنمای زندگیش باشم. در حالی که رابطه شی با دخترش عالی بود، اما کم کم ارتباطش با لارن برگشت به همون مدل ارتباطی که توی دوران نوجوانی با هم داشتن. یادتونه گفتیم شی روی لارن خیلی نفوذ داشت، میتونست ذهنش رو دستکاری کنه، میتونست کنترل خیلی از رفتارهای لارن رو به دست بگیره. دوباره این الگوی رفتاری رو میاره وسط. یه همچین ارتباط تاکسیکی بینشون استارت میخوره و اینطوری بودش که
با اینکه شی داشت خونه لارن زندگی میکرد، با اینکه لارن واقعا لطف کرده بود و اینها رو قبول کرده بود تو خونهش، اما لارن کسی بود که همش احساس میکرد به شی مدیونه، به شی بدهکاره، شی لطف کرده اومده داره باهاشون زندگی میکنه. اینا همه به خاطر منت‌هایی بود که شی سر لارن میذاشت. شی در واقع از این قدرت نفوذش روی لارن به معنای واقعی سوء استفاده میکرد. یعنی چی؟ مثلا مسئولیت تمام کارهای خونه رو به لارن میسپرد. لباسا رو تو باید بشوری، ظرفا رو تو باید بشوری، کارهای نظافتی خونه با توه، بچه‌ها رو تو باید از خواب بیدار کنی، تو باید ببری مدرسه، خریدا رو تو باید انجام بدی، برو برای من سیگار بخر، سیگارم تموم شده. حتی گاهی اوقات وقتی میخواست حاضر شه بره بیرون، برای اینکه لباساشو تنش کنه لارن رو صدا میزد و از اون کمک میخواست تا مثلا شلوارشو پاش کنه، لباسشو تنش کنه و حتی توی یه سری از روزا جوراب براش پاش کنه. بهانه می آورد، میگفت من نمیتونم دلاشم، تو پام کن، من عادت داشتم از بچگی یکی جورابامو پام کنه. حرفایی که اصلا نمیدونم، برای من یه ذره عجیبه. لارن الان از دوست، همخونه و همراه تبدیل شده بود به یک خدمتکار. لارن مجبور بود در حالی که خودش هم یک مادر مجرده، یک کودک داره، سر کار میره، از بچه شی هم مراقبت کنه، تمام کارهای خونه رو هم انجام بده، تمام کارهای بیرون از خونه رو هم انجام بده و حتی مراقب شی هم باشه. این زورگویی‌های شی به لارن همینجا استاپ نمیشه و قراره شکل بدتری هم به خودش بگیره. خب لارن هم اونجوری نبود که دیگه تمام و کمال، تمام قد اینجوری یه سروایسه و بگه که بله هرچی تو میگی. یه جاهایی عصبانی میشد، یه جاهایی خسته میشد، یه جاهایی میزد به سیم آخر و به شی میگفتش که مثلا نمیخوام این کار بکنم، مثلا برای چی باید حرف تو رو گوش بکنم، خودتون کارو انجام بده، خودت برو برای خودت فلان خرید رو بکن، یا مثلا بچه خودت باید مراقبش باشی، یا هر حرف دیگه ای. وقتی که لارن این نه رو میگفت، وقتی که این مخالفت رو انجام میداد، شی عصبانی میشد و اوایل با هم خیلی کلامی درگیر میشدن، داد و بیداد میکردن. شی بهش فوش میداد، سرش خیلی داد میزد، توهینهای خیلی بد میکرد، شخصیتش رو خیلی خورد میکرد. مثلا به خاطر اینکه اون شب وظیفه شی بوده شام درست کنه ولی نمیخواست درست کنه و گفته بوده تو باید درست کنی. اما از یه جایی به بعد این داد و بیداد و تحقیر و فوش همونجا نمیمونه، تبدیل میشه به کتک زدن لارن. یعنی وقتی یه چیزی به لارن میگفت، لارن انجام نمیداد و بحثشون میشد، شی خشونت فیزیکی روی لارن پیاده میکرد. شی همیشه نیاز داشت که رأس قدرت باشه. دوست داشت به اطرافیانش زور بگه، دلش میخواست همه چیز تحت کنترل خودش باشه و بس. این حس کنترل انقدر زیاد میشه توی شی که کلی هزینه میکنه، دوربین مدار بسته میگیره میذاره سر تا سر خونه که وقتایی هم که خونه نیست لارن رو تماشا کنه. خیلی کار عجیبیه. لارن هم خونه‌ای توه و این حق رو داره که فضای شخصی خودش رو داشته باشه. شما میتونی برای امنیت مثلا دم در ورودی خونه دوربین بذاری، توی آشپزخونه، توی هال یا پذیرایی دوربین بذاری. البته اون هم باید با رضایت همخونت باشه. اگر که همخونت راضی نباشه نمیتونی این کار رو بکنی. این گذاشتن دوربین مدار بسته توی خونه دقیقا مثل سکس میمونه، باید هر دو طرف راضی باشن و اطلاع داشته باشن. اما موضوع اینه که شی رفته بود تو اتاق خواب لارن هم دوربین نصب کرده بود و میگفت باید این دوربین باید اینجا باشه، من باید همه جای خونه رو چک کنم. خیلی عجیبه. تو میتونی تو اتاق خواب خودت دوربین نصب کنی ولی نه تو اتاق شخصی همخونت. این دیگه رسما تجاوز به حریم شخصی آدم هاست و خب لارن جرئت نداشت نه بگه، جرئت نداشت این دوربین رو خاموش کنه. میگفت این آدم که سر شستن نشستن لباسا منو کتک میزنه، من اگر بهش بگم نمیخوام تو اتاقم دوربین بذاری یا این دوربین رو خاموش کنم دیگه با من چی کار میکنه. ولی میدونید چه حس بدیه؟ یه لحظه تصور کنید شما با یکی همخونه‌ای و توی اتاق شخصی خودت
طرف دوربین گذاشته و داره تو رو نگاه میکنه. الان رسیدیم به سال 2020 و اگر خاطرتون باشه توی سال 2020 ویروسی اومد به اسم کووید. همه جا بسته شد، آدما مجبور شدن توی خونه بمونن، نمیتونستن از خونه بزنن بیرون. خیلی از آدما شغلشون رو از دست دادن و یا مجبور بودن فعلا فعالیتشون از توی خونه باشه تا شرایط آرومتر شه و حالا ببینن بعداً تکلیف شغلشون چیه. اما همه شغلا نمیشد از داخل خونه انجام شه دیگه. اون work from home شامل تمام شغل ها نمیشد. مثل شغلی که شی داشت. شی مشاور املاک بود. اولا که توی اون شرایط اصلا کسی دیگه وضعیت این رو نداشت که بخواد خونه جدیدی بگیره. بعدم این که گیریم که بخواد بگیره، تو چجوری می‌خواستی مثلا یه خونه جدید رو بهشون نشون بدی؟ به هر حال بعد برای کارهای اداری همش از این ور به اون ور می‌رفتین. شی مجبور میشه مدت طولانی چندین ماه توی خونه بمونه و کارش اصلا رو هوا میره. الان همش خونه است، رسما بیکاره. توی خونه هم که خب دست به سیاه و سفید نمیزد، همه کارها رو لارن باید انجام میداد. پس رو میاره به دیدن فیلم های جنایی. بالاخره باید این اوقات فراغت رو یه جوری پر میکرد دیگه. و البته علاقه بسیار شدیدی پیدا میکنه به ژانر جنایی. درسته از قبلم دوست داشته، اما توی دوران کووید داشت با یه حالت اعتیاد این ژانر رو میبرد جلو. از صبح تا شب پادکست های ترو کرایم گوش میداد، ویدیوهای جنایی میدید. درسته ما عقب‌تر اشاره کردیم شی همیشه توی زندگیش سبک جنایی یا خوندن کتاب‌های ترسناک، دیدن فیلم‌های ترسناک اینا رو داشت. حتی خیلی وقتا مستندهای جنایی رو هم دنبال میکرد. اما الان تمام مدت 24/7 میشست فقط پادکست های جنایی گوش میداد. یعنی این علاقش خارج از کنترلش شده بود. صبح که چششو باز میکرد یا میشست پای دیدن ویدیوهای جنایی یا اگر خسته میشد یک کتاب جنایی دستش میگرفت تا نصف شب بی وقفه نان استاپ. زندگی نامه قاتل‌های سریالی و بعضی وقتا بارها و بارها از اول میخوند. ببینید منظور من این نیستش که فن ترو کرایم بودن چیز بدیه. نه، ژانر جنایی یکی از پرطرفدارترین ژانرها در کل دنیاه و خب خود منی که دارم این ویدیو رو برای شما رکورد میکنم، خود شمایی که دارید این ویدیو رو میبینید، ماها همه فن ترو کرایم هستیم دیگه، مگه غیر از اینه؟ این چیز بدی نیست. موضوع اینه که هر چیزی حدی داره. اول از همه مثلا این که منی که کارم کاور کردن پرونده هاست هم در طول زندگیم 7 روز هفته از صبح که از خواب پا میشم تا شب غرق پرونده های جنایی نیستم. لابلاش به خودم گپ میدم، کارهای دیگه‌مو انجام میدم، به سلامت روانم میرسم، ورزش میکنم، با دوستان میرم بیرون، با پارتنرم دوست پسرم وقت میگذرونم، با سگم وقت میگذرونم، گپ میدم. اوکی، شما هم همینطور. من فکر نمی کنم هیچ مخاطبی بتونه چندین ماه پشت سر هم از صبح که چشش باز میکنه تا شب فقط مثلا ترو کرایم گوش کنه. شی اینجوری نبود. شی تمام زندگی شده بود جنایت، شده بود قتل، خوندن زندگی نامه قاتل ها. یه مورد دوم دیگه هم وجود داره که من دارم به این موضوع اشاره میکنم. ما وقتی توی داستانهای جنایی به اون بخش قتل میرسیم، به رفتار غلط قاتل یا قاتلین میرسیم، تحسینشون نمی کنیم. درسته؟ مثلا خود من این همه پرونده کاور کردم، باز وقتی اونجای پرونده میرسم که شخص قاتل جنایتش رو انجام میده، با سختی برای شما تعریف میکنم. بیانش برام سخته، درکش سخته، هضمش سخته. خود شما همینطور. من خیلی وقتا میبینم کامنت میذارید که وای چقدر این پرونده سنگین بود، خیلی ناراحت شدم، نیاز دارم چند ساعت اصلا دیگه پرونده جنایی نبینم. شی اینطوری نبود. شی به اون بخش جنایتی که میرسید عشق میکرد، قاتلها رو تحسین میکرد. حالتی بود که دمت گرم، چه باحال کشتیش، چه متد قتل جالبی داشتی. و اینجوری نگاه نمیکرد که بابا جون یک آدمی گرفته شده این وسط و این رفتار درست نیست. از جنبه معماییش اصلا پرونده ها رو دنبال نمیکرد، فقط و فقط
با قاتل ها همزاد پنداری میکرد و توی چنین جایگاهی، توی چنین لولی به نظر من فاصله زیادی بین آدم ها هست. یعنی این افراد فن ترو کرایم نمیشه گفت بهشون، فن قتل هستن. واقعا احساس ناراحتی نمیکرد وقتی میدید که یک نفر توی پرونده‌ای حتی به بدترین شکل به قتل رسیده؟ اینکه گریه کنه، احساس همدردی کنه؟ نه، اون قتل‌های اون قاتل رو تحسین میکرد، ستایش میکرد. یه مورد دیگه هم بهتون بگم، یه اصطلاحی ما توی زبان انگلیسی داریم به نام copycat serial killer یا copycat crime. این چیه؟ به مجرم هایی میگن که با الهام گرفتن از قتل قاتل های دیگه میرن جلو و یک قتلی رو انجام میدن. این کاپیکت کردن چجوری به وجود میاد؟ وقتی که شخص خیلی غرق میشه توی ژانر جنایی، توی زندگی نامه قاتلین و از یه جایی به بعد قاتل دیگه براشون حالت اسطوره پیدا میکنه، خدا میشه و دلشون میخواد برن قتل‌هایی انجام بدن درست مثل قتل‌هایی که اون اسطورهشون، اون هیروشون انجام داده، اون قهرمانشون انجام داده. افرادی که مثل شی غرق میشن توی دنیای جنایی، خشونت براشون دیگه امری عادی میشه، فکر میکنن تمام دنیا غرق شده در جنایت و خشونت و قتل بخش نرمالی از زندگی آدم هست. ولی در واقع اینجوری نیست. اکثر روابط رو وقتی ما نگاه میکنیم دور از قتل دور و برمون، دور از خشونت، اکثر روابط نرمالیه و ژانر ترو کرایم یک دریای کوچیک از هزاران هزار بخش توی این دنیاست که حالا طرفدارهای زیادی هم داره. اما شما وقتی فقط به همون بخش توی زندگیتون نگاه کنید نمیتونید باور کنید که بابا دنیا ابعاد دیگه‌ای هم داره و این رفتارها، این قتل‌ها، این الگوها چیز نرمالی نیست. شما صبح تا شب داری اینا رو میخونی، اینا رو میبینی، برات هم عادی میشه و دنیا توی همون چهارچوب فقط قرار میگیره. گفتیم علاقه شی توی ترو کرایم بیشتر به قاتل‌ها بود تا به جنبه معمایی و حل پرونده ها. یکم میخوام بیشتر از این موضوع براتون صحبت کنم. یعنی وقتی میدید یا میشنید که یه قاتلی توی نوع قتلهاش خلاقیت به خرج داده، رسما تحسینش میکرد، لذت میبرد از این که فلان قاتل سریالی این همه آدم کشته و این همه سال از دست نیروی پلیس فرار کرده. چقدر تو زرنگی، چقدر تو باهوشی، آفرین. میدونین تحسین هایی که ما نمی کنیم، ما وقتی میشنویم هرس میخوریم، دلمون میخواد همش سریع مجرم دستگیر شه. یا مثلا میگفت چقدر خلاقه، چقدر جالب، روش های جدید شکنجه داره این آدم نشون میده، در حالی که ماها هممون میگیم وای چه آدم پستی بود، امیدواریم 10 بار بمیره، امیدواریم مثلا 10 بار زندان شه، همچین حرفایی میزنیم. ریاکشنش اصلا این نبود. این اعتیاد انقدر زیاد میشه که شروع میکنه به جمع کردن یه سری کالکشن راجع به قاتل‌های سریالی. مثلا یه سری کافی ماگ میگیره که روش عکس قاتل سریالیا بود، عکساشون رو جمع میکنه، پوسترهای قاتل‌های سریالی رو جمع میکنه مثل یه نقاشی یا یه قاب عکس خیلی قشنگ. این عکس و پوسترها رو میزنه به دیوار اتاقش. خیلی عجیبه، تو بچه کوچیک توی محیط خونتونه. حالا اصلا اون به کنار، فکر کن شما هر روز صبح چشمتو باز کنی مثلا یهو با پوستر جفری دامر چش تو چشی و بگی صبحت بخیر اسطوره. توی این عکس‌ها از چش این قاتلا داشت خون میومد، یه نگاه خیلی خبیثی داشتن، اصلا خیلی عجیب بود دکوریشن خونش. چند تا نکته‌ای که توی این عکس‌ها بود و من متوجه شدم، یه الگوهایی وجود داشت میخوام بهتون بگم. اول اینکه همه این پوسترایی که شی جمع می‌کرد متعلق به قاتل‌های زنجیره‌ای بودن، افرادی که حداقل 7-8 نفر رو در طول زندگیشون به قتل رسوندن و به بالا. دوم اینکه تمام این قاتلین هر کدوم سبک خاص خودشون رو داشتن و نوع قتل‌هاشون متفاوت بوده. اتفاقا چند تا از این قاتل‌های سریالی رو هم ما توی همین کانال کاور کردیم. اگر که تازه وارد کانال شدید میتونید ویدیوهای قبلی رو هم سر بزنید، یا من یک بخشی دارم، یک سکشنی هست پلیلیست به اسم قاتلان سریالی و میتونید همه رو برید اونجا گوش کنید.
سومین مورد این که همه این قاتل‌ها برای مدتی تونسته بودن از دست پلیس فرار کنن. خودش که میگفت من فقط به هنر علاقه دارم. این عکس‌ها چون نقاشی شدن من به بعد هنریش نگاه میکنم، اما من اصلا اینطوری فکر نمیکنم. بعد از مدتی شروع میکنه به جمع آوری سلاح‌های مختلف، البته به صورت مجسمشون، مثلا اسلحه‌های الکی جمع میکرد و بعدش دیگه این مجسمه ها و اسلحه‌های الکی جاشونو میده به چاقوهای واقعی تزئینی و یا یه سری تبرها، یه سری خنجر و یا حتی فیس ماسک های عجیب و غریب به دیوار اتاقش میزد. فیس ماسک هایی که توی فرقه های مختلف مردم میذاشتن روی صورتشون. خیلی کاراش عجیب بود. مثلا اینکه یه چکمه ای داشت، توی این چکمه یه چاقوی خنجر مانندی گذاشته بود و خنجر خیلی براش عزیز بود و اینو گذاشته بود تو چکمش. چکمه کجا بود؟ همونجا کنار اتاقش افتاده بود. تو بچه کوچیک داری توی خونت، اگر دختر خودت یا دختر لارن در حال بازی یا اثر شیطنت کودکن دیگه، بیان تو اتاق تو و دستشونو بکنن توی این چکمه، چه اتفاقی میفته؟ دستشون کامل بریده شه چی؟ یا اصلا این اتفاق هم نیفته، اون خنجر رو بردارن و ببرن به یکی دیگه آسیب برسونن. اصلا نمیشه درک کرد. ما الان سال 2022 هستیم و شی با یک پسری آشنا میشه به نام فرانکی، یک پسر 25 ساله. فرانکی و شی توی خیابون با هم آشنا میشن. در واقع شی میره جلو و به فرانکی پیشنهاد آشنایی میده. از دور میبینتش، میبینه خیلی پسر جذابیه، میره جلو باهاش صحبت میکنه، شماره تماسشون رو با هم رد و بدل میکنن و بعد از چند روز هرچی بیشتر با هم حرف میزدن میدیدن که ما چقدر شبیه همیم، علاقه مشترک بینمون زیاد داریم، از نظر سنی خیلی به هم نزدیکیم، هر دومون جوونیم. فرانکی هم یک پدر مجرد بود، 2 بچه داشت که داشت به تنهایی این بچه ها رو بزرگ میکرد. خونه هاشون خیلی به هم نزدیک بود. فرانکی هم قبلا درگیر اعتیاد بود و به شی گفته بودش که من اعتیادم رو گذاشتم کنار. حالا سوای تمام این مشخصاتی که گفتم خیلی نزدیک به هم بودن، یک چیز دیگه هم بینشون خیلی شبیه بود و علاقهشون رو به هم بیشتر میکنه. اونم این که هر دو به روابط خشن علاقه داشتن و حتی رابطه جنسیشون خیلی کینکی میره جلو. هر دو عاشق سکس های خشن بودن و البته این مورد آخر، یعنی علاقه هر دو به داشتن سکس خشن، براشون از همه چی جذاب‌تر بود. میگفتن که خیلی سخته توی این دنیا بتونی کسی رو پیدا کنی که اون هم مثل تو علاقه داشته باشه به سکس خشن و خیلی خوشحالم که الان مثلا تو رو پیدا کردم و تو مثل نیمه گم شده من میمونی توی این موضوع. اما مدتی که از آشنایشون میگذره، شی میفهمه فرانکی بهش دروغ گفته بود. فرانکی اعتیادشو نذاشته کنار. حالا شاید اعتیادش قبلا خیلی بیشتر بود، الان کمش کرده، اما اونجوری نبوده که مثل شی بتونه کامل بذاره کنار. و این اعتیادی که فرانکی توی رابطه داشت باعث میشه که شی هم شروع کنه به مصرف مواد مخدر. فرانکی مدام کوکائین مصرف میکرد. یادتونه دیگه بعد از بارداریش اعتیادش رو کامل ترک کرده بود. درسته بعد از اینکه بچه‌شو به دنیا آورد هر از گاهی الکل مصرف میکرد، اما خیلی کنترل شده بود. یه مصرف خیلی معمولی مثل خیلی از ماها که در طول هفته الکل مینوشیم و اصلا دیگه سراغ مواد مخدر نرفته بود. ولی حالا که با فرانکی وقت میگذروند، فرانکی بهش اصرار میکرد که بیا با هم کوکائین بکشیم، تنها حال نمیده، یه ذره که چیزی نمیشه، نترس بابا، با این یه ذره کشیدن دوباره درگیر نمیشی، من حواسم بهت هست، کوکائین اعتیاد نمیاره و از این حرف هایی که معمولا آدم ها میزنن تا تنها نباشن توی اون مسیر. و ذره ذره شی مجدد درگیر مصرف کوکائین میشه. این شروع دوباره مصرف مواد مخدر از سمت شی خیلی به رابطه‌شون آسیب میزنه. الان 2 آدمی با هم توی ارتباطن که مدام دارن مواد مصرف میکنن و خب کنترل رفتارشون واقعا دست خودشون نیست و بیشتر روی اون مواد
دارن با هم ارتباط برقرار میکنن. حالا هر نوع ارتباطی، فقط منظورم ارتباط جنسی نیست. و رفته رفته یه حالتی میشه که حتی از سری های قبل هم که درگیر اعتیاد بود مصرفش بیشتر میشه. در واقع هیچ دوره‌ای توی زندگیش این همه مصرف مواد مخدر نداشت. بینشون درگیری ها بیشتر شدت میگیره و این میشه که بعد از 5 ماه رابطهشون رو با هم قطع میکنن. رابطهشون هم مثل خیلی از روابطی که الان توی ذهنتون میاد نبودا. اینجوری نبودن که با هم برن رستوران، کافه، با دوستاشون بگردن، راجع به مسائل مختلف صحبت کنن، حرف بزنن، وقت بگذرونن. وقتی همو میدیدن فقط و فقط یا مواد مصرف میکردن و سکس میکردن یا سکس میکردن و مواد مصرف میکردن. یعنی اصلا از این دوتا حالت خارج نبود و این سکساشون انقدر خشن بود که خیلی وقتا اطرافیان میدیدن روی بدنشون آثار کبودی وجود داره. به اسم میدونید رابطه BDSM، رابطه‌ای که داره از چهارچوب BDSM کاملا خارج میشه. باز من یک توضیح کوتاهی در رابطه با روابط SM بهتون بدم. ببینید BDSM خیلی گسترده است و روابط SM هم فتیش ها و کینگ ها و کلا چیزهای خیلی متفاوتی توی خودش داره. همه روابط مثل هم نیست توی BDSM. خواهان زیاد داره، تنوع زیاد داره، اما شرط داره. یکی از مهمترین چیزها توی روابط SM رضایت هر دو طرفه به اون کار یا کارهایی که میخوان روی هم انجام بدن، که روشون میخواد صورت بگیره. اگر به هر دلیلی یک طرف راضی نباشه، اون دیگه اسمش رابطه جنسی، رابطه BDSM یا هر چیز دیگه ای نیست، اسمش تجاوزه و بس. اینکه دو طرف باید یک حد و مرزی برای رابطهشون تعیین کنن و واضح علایقشون رو بگن، یا اگر لیمیتی دارن اون لیمیت رو بیان کنن. مثلا طرف میاد میگه ببین من دوست دارم ما بین سکس من رو کتک بزنی. اولا که این کتک زدن ها نباید اونطوری باشه که جای کبودی های شدید، شکستگی، خون از بدن کسی بیاد. همچین اتفاقایی نباید بیفته. بعدم این که یه مثلا طرف میگه من دوست دارم تو رو کتک بزنم وسط سکس. اگر نفر دومش موافق نباشه، این دیگه اسمش رابطه BDSM نمیشه اگر انجامش بدن. و همینطور شما این دو نفر رو تصور کنید که راجع به کتک زدن صحبت کردن. مثلا یکیشون گفته که من دوست دارم تو رو توی رابطه جنسی کتک بزنم یا دوست دارم کتک بخورم. و راجع به این موضوع با هم صحبت کردن، همه چیز رو باز کردن، به اصطلاح میشه که یه قراردادی بینشون بسته شده کلامی و همه چیز اوکی. الان فقط قراره در کنار سکس یه مثلا چند جای هم یه ضربه‌ای بزنن. اگه یکی دیگه وسط سکس شروع کنه گردن اون یکی رو فشار دادن، این اسمش BDSM نیست، این اسمش تجاوزه. شما راجع به این موضوع با هم صحبت نکرده بودید، شما فقط با هم صحبت کرده بودید که مثلا کتک بخوره طرف یا کتک بزنه. و در آخر توی روابط BDSM باید سیف ورد داشته باشید، یک کلمه امن که وقتی خشونتی دارید، فشاری خشونتی دارید روی پارتنرتون انجام میدید، اگر میزان اون خشونت بیش از حد تحمل پارتنرتونه یا به هر دلیلی دوست نداره یا اصلا تا اون لحظه موافق بود پارتنرتون الان دیگه موافق نیست، از اون سیف ورد بتونه استفاده کنه. و اون سیف ورد یعنی که دیگه استاپ کن، من الان نمیخوام دیگه انجام بدی. رابطه شی و فرانکی شامل هیچ کدوم از این مسائلی که بهتون گفتم نبود. این دو نفر اصلاً چنین چیزهایی رو توی روابطشون نداشتن، تعیین نکرده بودن. خشونت سکسشون هی داشت بیشتر و بیشتر میشد تا جایی که واقعاً تبدیل شده بود به تجاوز و آزارهای جسمی. از BDSM سوء استفاده میکردن برای آزار رسوندن به هم دیگه، چون لذت میبردن وقتی از نظر فیزیکی دارن همو اذیت میکنن. این رو هم در نظر بگیرید، رابطه‌ای که توش هر دو طرف دارن مواد مخدر مصرف میکنن معمولا همراه با ساید افکت های بدتری هم
هست. هر دو بسیار به هم بددل بودن، شکاک شده بودن، به هم حسودی میکردن، مدام با هم دعوا میکردن، داد میزدن، فحش‌های رکیک میدادن، لوازم خونه رو سمت هم پرت میکردن و میشکوندن، همش گوشی‌های همدیگر رو چک میکردن، مدام به هم تهمت میزدن که من مطمئنم مثلا تو داری با یکی دیگه خیانت میکنی. هر چیز کوچیکی میتونست جرقه‌ای باشه برای بحث کردن و دعواهای شدید بین این زوج. یکی از رول هایی که خیلی بهش علاقه داشتن توی BDSM ریپ پلی بود. بازی تجاوز، فکر میکنم اگر که بخوام معادل فارسیش رو بهتون بگم. حالا این ریپ پلی یا بازی تجاوز چیه؟ یک کینکی هست که خیلی ها دوست دارن تو جوری سکس برقرار کنن با طرف مقابلشون انگار که داره به طرف مقابل تجاوز صورت میگیره، اما یک تجاوز ساختگی دیگه در قالب رضایته. و بعضی ها اینور هستن که دوست دارن سکسشون یک حالتی باشه، این کینک رو دارن که انگار داره بهشون تجاوز میشه. توی کینک هایی که من تو BDSM دیدم، کینک نمیشه گفت نادریه اما اونقدر هم زیاد نیست. باز تعداد افرادی که دوست دارن توی این بازی تجاوز متجاوزه باشن بیشتر از افرادی که دوست دارن نقش قربانیه رو بازی کنن و بهشون تجاوز بشه. اینا تعدادشون کمتره، ولی این چیزی بود که اینا توی رابطهشون آورده بودن و من نمیدونم دقیقا، حالا اینو باز نکردن که فرانکی دوست داشت مثلا نقش متجاوزه رو بازی کنه یا شی دوست داشت نقش متجاوزه رو بازی کنه. من فکر میکنم فرانکی و شی همینو قبول میکرد یا نوبتی این کار رو میکردن، نمیدونم. چیزی که توی منابع من ذکر شده بود این بودش که از یه جایی به بعد فرانکی از این قراردادشون خارج میشه، از این ریپ پلی که 1000 تا تبصره داره، باید یه سری چیزها رو برای هم تعیین کنید که این بازی تجاوز اسمش، میدونین نباید تبدیل بشه به یک تجاوز واقعی. از این حالت خارج میشه و خیلی جاها توی رابطش باشه دیگه بازی نبود، واقعا داشت بشه تجاوز میکرد. تمام اینا دلایلی بود که باعث میشه این زوج بعد از 4-5 ماه از هم جداشن و درست مدت کمی با هم، یعنی هنوز 6 ماه هم نشده بود که با هم توی رابطه بودن، اما خیلی آپ اند داون زیاد تو رابطهشون بود. به نظر من این مشکلاتی بینشون پیش اومده بود که انگار مثلا یه زوجی اگه 10 ساله با هم تو رابطه‌ن و حالا این مشکلات رو دارن تجربه میکنن. سوای چیزایی که تا الان تعریف کردم، یه کار عجیب دیگه هم شی کرده بود اون موقع که با هم تو ارتباط بودم. مثلا یه روز که فرانکی اومده بود خونشون و لارن هم بود، شی هم میاد و شروع میکنه جلو روی لارن و فرانکی میگه که یه ذره قیافه ناراحت به خودش میگیره، میگه من الان دارم از دکتر میام و تازه متوجه شدم که درگیر سرطانم، خیلی ناراحتم، فکر نمی کردم انقدر زندگیم کوتاه باشه و میدونید از اینجور حرفا. حالا این در حالیه که لارن و فرانکی خیلی ناراحت شدن، بغض کردن، احساساتی شدن، نمیدونن باید چی کار کنن و تمام مدت تلاش دارن حمایت و ساپورتیو بودن خودشون رو به شی نشون بدن. میان کنارش بغلش میکنن، دستشون رو میذارن روشونش، میگن قصه نخور، تو توی این راه تنها نیستی، ما کنارتیم. و حتی از نظر مالی هم خیلی به شی کمک میکنن به بهانه اینکه من میخوام برم برای شیمی درمانی. اما خب ما میتونیم دیگه این حرف شی کاملا دروغه. یکی دیگه از روش‌های گرفتن کنترل به دستش بود. دلرحمی برای آدم‌ها به وجود می آورد، دلسوزی ایجاد می‌کرد براشون و بقیه هم از سر ناراحتی شروع می‌کردن باهاش کنار اومدن و ازش اطاعت کردن. آخه خب ولش کن، حالا این هرچی قر میزنه ما تحمل می‌کنیم، مریضه، سرطان داره. آخه داره زور میگه، اشکال نداره، مریضه، شاید چند روز دیگه اصلا مثلا بمیره، ما تحمل کنیم. در صورتی که همه اینا دروغه. شی از هر روشی توی زندگیش استفاده میکرد تا بتونه اعمال قدرت کنه، از داد و فریاد و کتک زدن گرفته تا دروغ گفتن راجع به یک بیماری که نداره. البته خب گند این دروغش هم بعد از چند وقت در میاد.
رابطهشون رو با هم تموم میکنن. چند روز بعد از تموم شدن این رابطه دیگه هیچ تماسی با هم نداشتن. شی خیلی افسرده میشه، شروع میکنه خیلی مشروب خوردن، خیلی مواد کشیدن، حالش خیلی بد بود و مثل دوران نوجوانیش تمام دستاشو خط انداختن روی بدنش، خطهای مختلف کشیدن، با چاقو زخم به وجود آوردن. یادتونه گفتیم یه ذره عقب‌تر که ریپ پلی داشتن توی رابطهشون. وقتایی که توی اتاق شی سکس میکردن تمام این سکس ها رکورد شده بود. شی دوربین داشت توی اتاقش دیگه. حالا به این تیپ ها بر میگردیم، اما تمام صحنه های سکسشون رو رکورد کرده بود و یه وقتا حتی این ویدیوها رو ادیت میکرد برای خودش. من جایی ندیدم که این ویدیوها رو ادیت میکرده که مثلا بتونه محتوا سازی کنه یا بتونه توی وبسایت های بزرگ سالان برای فروش بذاره. نمیدونم چرا اینا رو ادیت میکرد، ولی به هر حال کار فریکی بود که انجام میداد. توی یه دونه از این تیپ ها قبل از اینکه با هم سکس کنن، یعنی هر دو برهنه بودن، آماده این بودن که سکس کنن، فرانکی از شی میپرسه این چاقو چیه کنارت گذاشتی؟ میخوای توی سکس به هم چاقو بزنی؟ و یه حالت ترسی داشت فرانکی تو صداش. شی میگه که نه، این فقط برای محافظته و من نمیخوام روی تو از این چاقو استفاده کنم. خیلی عجیبه. من توی یک رابطه BDSM سالمی ندیدم که کسی چاقو بذاره کنار خودش، یعنی یک چاقوی واقعی. اما متاسفانه چند روز بعد از این جدایی دوباره ارتباطشون رو با هم آغاز میکنن و هیچ تغییری توی رابطهشون به وجود نمیاد. همون رابطه تاکسیکی که داشتن تا اون لحظه جلو میبردن، همون دوباره ادامه میدن، حتی شاید یه مقدار سمی‌تر. دوباره دعواهاشون با هم شروع میشه، دوباره تهمت زدنشون به هم شروع میشه، داد و بیداد کردنشون شروع میشه، همو هل بدن، به هم بگن که تو داری خیانت میکنی، به هم توهین کنن. حتی از یه جایی به بعد میزان و شدت دعواهاشون شدیدتر هم میشه. یعنی یه جوری شده بود که دیگه روزی نباشه این دو نفر با هم دعوا نکنن. این دعواها انقدر زیاد میشه که شی به یه حسی میرسه که من باید یه روزی یه جایی حال فرانکی رو بگیرم. من باید بهش آسیب بزنم، یه آسیبی که جایگاه خودش رو یاد بگیره. حتی تصمیم میگیره یه سری از ویدیوهای سکسشونو که ادیت کرده بود یه جور دیگه ای برداره ادیت کنه، یه حالتی که انگار مثلا فرانکی داره بهش تجاوز میکنه و بعد اینا رو پخش کنه تا اسم فرانکی رو خراب کنه، آبروشو ببره. ببینید خیلی رابطه بینشون سمی بود، چون هر دو فکر میکردن طرف مقابل داره بهشون خیانت میکنه و چون این باور رو داشتن، هر دوشون هم داشتن میرفتن به سمت خیانت کردن. اعتماد داشتن، یقین داشتن، میگفتن خب طرف مقابل من که داره به من خیانت میکنه، خب بذار منم برم با یکی دیگه در کنارش. این میشه که هم فرانکی شروع میکنه ارتباط برقرار کردن با یکی از دوست دخترای قبلیش، هم شی دوباره ارتباطش رو با دوست پسرهای قبلیش آغاز میکنه و این در حالیه که هر دو با هم توی رابطه هنوز از هم جدا نمیشن، مدام هم به هم میگن خیانتکار. نمیدونم چه مرضیه. توی جولای فرانکی مچ شی رو میگیره. خیلی عادت داشتن گوشی همدیگر بردارن چک کنن، یعنی اصلا یه چیز خیلی عادی بود بینشون. یکی از اون بارهایی که گوشی شی رو گرفته بود همینجوری داشت سکرول میکرد و میگشت و سرچ انجام میداد داخلش، یه سری پیام بین شی و یک پسر دیگه میبینه، یکی از دوست پسرهای قبلیش. میبینه که با هم کلی تکست رد و بدل کرده بودن. در واقع تکست که نه، سکست بود، سکس چت داشتن میکردن، سکستینگ میکردن. و خب خیلی دیدن این پیام ها، خوندن این پیام ها برای فرانکی سخت بود، حالا با اینکه خودش هم داشت خیانت میکرد، اما نمیتونه قبول کنه. با عصبانیت گوشی شی رو پرت میکنه، به شی آسیبی نمیرسونه اما دستشو مشت میکنه و چند تا مشت محکم توی دیوار میکوبه و خونه شی رو ترک میکنه و میره. دو روز بیایم جلوتر، روز سه‌شنبه. دختر شی خونه نبود. این رو من بگم یک مدتیه که اشلی دوباره سر و کلش پیدا شده تو زندگی شی و
حالا که دخترش هم بزرگ شده. یهو یادش افتاده که من بچه دارم، من پدرم، و با شی صحبت کرده بود، قبول کرده بود که یه سری از هزینه‌های این بچه رو قبول کنه، به عهده بگیره و در عوض هر از گاهی بتونه بیاد بچه‌شون رو برداره ببره پیش خودش. شی هم خوشحال بود، همین که میتونست یه پولی بگیره از اشلی و همین که میدید بچه‌شون نیازی که بالاخره بچه‌ها وقتی بزرگتر میشن میگن مامان من کو، بابای من کو، من چرا بابا ندارم، نیاز بچهش رفت میشه، اون سوالها رو دیگه نمیپرسه و حال بچهش هم با اشلی خوبه. اون روز هم اشلی اومده بود بچه رو برده بود، بچهش خونه نبود. شی با فرانکی تماس میگیره، این در حالیه که با هم کات کردن ارتباطشون رو ها. بعد از چند روز بیخبری شی با فرانکی تماس میگیره، میگه که امروز میای پیشم و دیگه فکر نکنم براتون خیلی عجیب باشه اگر که فرانکی هم بگه آره میام و بره دیگه. ما دیدیم اینا رابطه خیلی سمی دارن، با هم به هم میزنن، دعواهای شدید میکنن، بدترین توهین ها رو به هم میکنن، بدترین آسیب ها رو به هم میرسونن و باز برمیگردن سمت هم دیگه. فرانکی میره پیش شی، شروع میکنن مشروب خوردن، شروع میکنن کوکائین مصرف کردن، بعد از مصرف کوکائین یه ذره های میشن، باز بحثشون میشه، گوشی همو برمیدارن شروع میکنن چک کردن. میزان سمی بودن رابطهشون انقدر زیاده که من نمیتونم درک کنم واقعا. anyway فرانکی به شی میگه به هم پول قرض بده برم قمار کنم، بهت چند برابرش رو برمیگردونم. شی موافقت میکنه، مقداری پول بهش میده. خیلی فضای صحبت و رابطهشون عجیبه، یهو مودشون چنج میشه، یهو مهربون میشن، یهو عصبی میشن، یهو شکاک میشن. فرانکی میگه که من خوابم میاد، میره توی اتاق شی روی تختش بگیره بخوابه. شی هنوز نشسته بود اونور و گوشی فرانکی دستش بود، در حالی که داشت همچنان کوکائین مصرف میکرد. گوشی فرانکی رو داشت شخم میزد ببینید چیزی پیدا میکنه یا نه. یه چند دقیقه مشغول بود، چند دقیقه اولی چیزی پیدا نمیکنه، اما بعد از یه ذره گشتن یهو میبینه آها اون چیزی که دنبالش بودم گیر بدم بهش رو پیدا کردم و یه عالمه چت پیدا میکنه، سکست نه چت، که فرانکی با یه دختری داشت، دختری که توی اون چت ها گفته بود من 13 سالمه. خیلی حال شی بد میشه، میگه یعنی دوست پسر من سوای تمام این باگ هایی که داره تو رفتارش الان من میفهمم پدوفایل هم هست. فرانکی 25 ساله چرا باید با دختر 13 ساله در ارتباط بشه؟ این پدوفایل بودن دیگه. شی واقعا عصبانی شده بود. تمام عصبانیت هایی که از قبل، از این چند ماه گذشته تا الان از فرانکی داشت، اون روابط جنسی سمی که قرار بود فقط بازی تجاوز باشه و حالا تو رابطهشون تبدیل شده بود به تجاوز واقعی، پنهانکاری های فرانکی و الان که میدید اوکی دوست پسرم یه بعد دیگه هم داره، آفرین پدوفایل، من نمیدونستم، همه اینا یک لحظه میاد تو سرش. گوشیشو پرت میکنه اون ور، گوشی فرانکی رو، و با خشم شروع میکنه راه رفتن به سمت اتاق خواب، جایی که فرانکی خوابیده بود. یکی از خنجرهای تزئینی شو که به عنوان دکور توی خونش آویزون کرده بود به دیوار بر میداره و به گردن فرانکی ضربه میزنه. این در حالیه که فرانکی هنوز خواب بود، یعنی اصلا فرانکی متوجه نشده بود که شی اومده بالای سرش. اینقدر خنجر تیز بود و ضربه دقیقاً خورده بود به شاهرگ فرانکی که توی همون ضربه اول فرانکی جونش رو از دست میده. یعنی اگه همون موقع هم شی با 999 تماس میگرفت، تماس های اضطراری توی انگلستان 999 بازم فایده نداشت، یعنی باز هم نمیتونست جون فرانکی رو نجات بده، که حالا البته شی این کار رو هم نمیکنه. اما شی به همون یه ضربه اکتفا نمیکنه. مشخص نیست که اینجا نفهمیده فرانکی مرده و چون مطمئن نیست که فرانکی مرده دوباره شروع میکنه over and over and over ضربه زدن به فرانکی، یا اینکه فهمیده بود فرانکی مرده و انقدر خشمگین بود نمیتونست جلوی خشمش رو بگیره، نمیتونست این خشم رو کنترل کنه و ضربه ها رو ادامه میده. هر کدوم از این دو حالت بود، به هر حال میخواست مطمئن شه که فرانکی 100% مرده.
بیشترین ضربه ها رو هم به قفسه سینه فرانکی وارد میکنه. 22 تا ضربه فقط به قفسه سینه فرانکی میزنه. 22 بار. بعد از این ضربه ها یه ذره استاپ میکنه، به صحنه نگاه میکنه، میبینه که فرانکی نه دیگه 100% مرده، تکون نمیخوره. یه ذره میره عقب، میشینه روی صندلی که توی اتاق خواب بود و به فکر فرو میره. ضربه اولی که زده بود به گلوی فرانکی باعث شده بود که فرانکی حالت خرخر بکنه. خب به گلوش ضربه خورده بود دیگه. و بعد از چند ثانیه این خرخر کردنش تموم میشه. معلوم بود که مرده، که دیگه صدایی از خودش در نمیاره. اما شی همچنان 22 تا ضربه به قفسه سینه‌اش وارد میکنه. شی گرووز، فن ترو کرایم، الان خودش تبدیل شده به یک قاتل. نشسته روی صندلی، داره فکر میکنه و تلاش میکنه کارهایی که قاتلای دیگه کرده بودن بعد از قتل برای کاور کردن جرم رو به یاد بیاره. اینکه چه جوری صحنه سازی کنه، چه جوری صحنه جرم رو تمیز کنه، چه جوری از شر جسد خلاص شه. به یکی از دوست پسرای قدیمیش تکست میزنه و دعوتش میکنه که بیا پیشم، اما اون دوست پسرش قبول نمیکنه. معلوم نیست برای چی این تکست رو زده بود به اون دوست پسر سابقش. میخواسته که پسره بیاد اونجا، مثلا قتل رو بندازه گردن اون، یا اصلا پسره بیاد و ازش کمک بگیره که ببین من زدم یکی رو کشتم، بیا کمکم کن تا از شر جسدش خلاص شیم. یا شاید هم میخواست وقتی که نیروی پلیس میخواد بیاد سمتشون، بالاخره پلیس میفهمید دیگه فرانکی 2 تا بچه داشت، با مادرش در ارتباط بود، مادرش میدید ازش خبری نیست، به هر حال تماس میگرفت با نیروی پلیس و خب اولین نفرم نیروی پلیس میومد سراغ خود شی. میدونست یا زود پلیس سر و کلش پیدا میشه. مثلا تو فکر این بود پلیس که اومد و آدرس فرانکی رو میخواست بگیره، بگه من که اون روز که فرانکی مرده من با مثلا فلان آدم بودم، اینم شاهد اومده بود پیش من. شاید میخواست همچین کاری بکنه. به هر حال اون دوست پسرش نمیاد. به یکی از دوستای دیگه‌اش پیام میزنه و یه جوری صحبتو میندازه وسط، بهش میگه که آره فرانکی پیش من بود ولی چند ساعت پیش خونه منو ترک کرد. حالتی که انگار میخواد مثلا این چت ها بمونه که باز اگر پلیس چیزی خواست بپرسه یا تحقیق کنه بگه نگاه خب این برای دوستش همچین پیامی رو فرستاده و فرانکی فلان ساعت خونه شی رو ترک کرده. در نهایت میره دم در اتاق لارن، در میزنه. لارن در رو باز میکنه و به لارن میگه کارشو تموم کردم. قیافه متعجب و وحشت زده لارن رو میشه تصور کرد. فکر کنید شما نشستید توی اتاق، دارید زندگیتون رو میکنید، از همه جا بیخبر، هم خونه ایتون بیاد در اتاق رو بزنه و بهتون بگه که من یک قتل انجام دادم، من یکی رو کشتم، یه جسد الان توی اتاق بغلیه. واقعا وحشتناکه. توی هیچ منبعی ذکر نکردن که اون روز دختر لارن هم خونه بود یا نه. گفتیم که خود دختر شی نبود، اما در رابطه با دختر لارن من هیچ اطلاعاتی نتونستم پیدا کنم و واقعا عمیقا امیدوارم دخترش اون روز خونه نبوده باشه و از اینجا به بعد رو ندیده باشه. به هر حال برای لارن میگه که آره من دیدم که فرانکی داشت به من خیانت میکرد، پدوفایل بود، دوست دختر 13 ساله داشت، اگر به اون دختر 13 ساله آسیب میرسون چی؟ حالا اینم بگم بعداً معلوم میشه اون دختر دروغ گفته بود و 17 ساله بوده. و در ادامه میگه که آره منو مجبور کرد که بکشمش. لارن و شی میرن توی اتاق خواب، میبینن بدن فرانکی روی تخت غرق در خون افتاده و تخت کف اتاق پر خونه. لارن خیلی ترسیده بود. یکم با هم مشورت میکنن که خب چی کار کنیم بدنو. اول میگن که بدنو ببریم توی حیاط خاک کنیم. بعد شی میگه که نه اینجوری خیلی سخته و بوش بلند میشه و اینا، بیا یه جوری صحنه سازی کنیم که انگار این آدم خودکشی کرده و بعد زنگ بزنیم به نیروهای پلیس. که خب واقعا یکی از احمقانه ترین پلن هایی که من توی پرونده های جنایی شنیدم. با وجود چنین صحنه جرمی، طرف چه جوری 22 تا ضربه به قفسه سینه خودش زده و خودکشی کرده، طرف چه جوری رگ گردن خودش رو زده، بعدش اونقدر زنده مونده که 22 تا ضربه دیگه هم بزنه و بمیره. اصلا کدوم آدم عاقل، غیر عاقل، کدوم موجودی توی دنیا چنین راه و روش با زجر و عذابی رو برای خودکشی کردن انتخاب میکنه؟
به هر حال میبینن نقشه هاشون واقعا احمقانه است. میگن ولش کن، بیا فعلا اتاق رو جمع کنیم، این گندی که به اتاق زده شده، همه جا پر از خونه، بیا یه ذره اینا رو تر و تمیز کنیم. جسد فرانکی رو بر میدارن، میبرن یه سطل زباله بزرگی داشتن ته آشپزخونه و حیاط، این سطح بزرگا، جسد رو میندازن توی اون سطله و میرن که روی تخت رو تمیز کنن، ملافه و اینا رو همه رو عوض کنن. کف اتاق خیلی خون ریخته بود. اون خنجری که سلاح قتل بود اونو میبرن توی سینک دستشویی تا بشورن. حالا شما صحنه رو تصور کنید، در حالی که لارن داره با ترس به شی کمک میکنه که آثار قتل رو از بین ببرن، شی دوباره اون حالت حکمرانی و رئیس بودنش میاد رو و به لارن میگه که بدو دیگه قشنگ تمیز کن، چرا اینجوری میکنی، دل به کار نمیدی. لارن میگه قتلی که تو انجام دادی و با این کاری که کردی ممکنه زندگی هر دومون رو به خطر انداخته باشی، ممکنه من هم برای همیشه پام گیر باشه، متوجهی من بچه دارم. شی میگه ببین، چه بخوای چه نخوای، تو الان شریک جرم من هستی، تو آلردی زمین رو تمیز کردی، کمک کردی جسد رو بذاریم توی کیسه زباله، بندازیم تو سطل آشغال، کل صحنه جرم رو تو با من به هم زدی، پس باید از اینجا به بعدش رو هم کمک کنی. بینشون یک درگیری بگو مگو به وجود میاد و شی به لارن میگه چیه؟ میخوای بری به پلیس بگی؟ جرأتشو داری؟ برو بگو. اگه میتونی برو به هر کسی که دلت میخواد بگو، ولی ببین مطمئن باش تو رو هم پایین میکشم. این تو رو هم پایین میکشم یه جورایی تهدید به مرگ دیگه، تو رو هم، یعنی مثلا یه جورایی بلایی که سر فرانکی آوردم رو سر تو هم میارم. لارن خیلی ترسیده بود، احساس میکرد واقعا دیگه شی رو نمیشناسه و اگه بحثو باش ادامه بده ممکنه شی هر بلایی سرش بیاره. شی که به راحتی تونسته دوست پسر خودش رو به خاطر خوندن چند تا پیام بکشه، پس میتونه خیلی کارهای وحشتناکتری هم انجام بده با لارن. پس بحث رو ادامه نمیده، بحث نمیکنه، میگه باشه اوکی هرچی تو میگی و تمیزکاری رو ادامه میده. اما به محض اینکه تمیزکاریاشون تموم میشه در خونه زده میشه و کی پشت در بود؟ پلیس. پلیس خیلی زودتر از اون چیزی که اصلا فکرشو بکنن اومده بود. 6 ساعت از این قتل گذشته و پلیس بعد از 6 ساعت رسیده به صحنه جرم. اما حالا بریم با هم بررسی کنیم ببینیم نیروی پلیس چجوری بعد 6 ساعت فهمیده که فرانکی گم شده، فرانکی به قتل رسیده، محل قتل اینجا بوده، شی قاتل بوده. 6 ساعت واقعا زمان خنده‌داریه برای، یعنی عجیبه در واقع. یادتونه اول کیس گفتم شی با لارن و یکی دیگه دوست بود به نام ویکی، اما با ویکی خیلی صمیمی نبودن. همچنان ارتباطش رو با ویکی داشت اما دورا دور. وقتی میبینن خودشون نمیتونن یه نقشه درست و حسابی بکشن برای از بین بردن جسد، شی به ویکی زنگ میزنه، فیس تایم میکنه، خیلی عجیبه و توی دوربین تمام نقاط رو به ویکی نشون میده، میگه ببین اینجوری شد اونجوری شد، من زدم فرانکی رو کشتم، اینها، این که میبینی الان جسده، الان نمیدونیم جسدش رو باید چی کار کنیم. خیلی عجیبه تو فیس تایم بدی به دوستت و بگی که ببین نگاه توی فیس تایم من یکی رو کشتم، به نظرت چی کارش کنیم؟ آدم واسه مرتب کردن مثلا یخچال و کابینتش هم همچین فیس تایمی نمیده. ویکی خیلی وحشت کرده بود پشت این تماس تصویری، شروع میکنه فریاد زدن، به شی میگه میفهمی چی کار کردی؟ میفهمی زدی یکی رو کشتی؟ و شی تمام مدت هر داشت میخندید، شوخی میکرد، جوک درست میکرد از این وضعیت، راجع به جسد فرانکی جوک درست میکرد. ویکی اصلا شاک بود که حالتی که مثلا what the fuck what's wrong with you، یکی رو کشتی، به من فیس تایم داری میدی و داری راجع به این قتل جوک میگی، میخندی. آخر سر شی میبینه بابا اصلا ویکی به درد نمیخوره، ویکی فقط داره منو سرزنش میکنه، هیچ راه حلی نداره و تماس رو قطع میکنه. بعد از اینکه تماس رو قطع میکنن ویکی خیلی ترسیده بود، میگه چی کار کنم و تنها چیزی که به ذهنش میرسه اینه که نیروهای پلیس رو خبر کنه.
با پلیس تماس میگیره، تمام چیزهایی که دیده بود و شنیده بود رو برای پلیس تعریف میکنه و این میشه که 6 ساعت بعد پلیس رسیده بود دم خونه لارن و شی. من یه روایت دیگه ای هم داشتم میدیدم قبل از اینکه ادامه پرونده رو براتون بگم. نمیدونم چقدر صحت داره، فقط دارم براتون بیان میکنم. توی این روایت میگفتش که شی بعد از تماس با ویکی میبینه به هیچ نتیجه‌ای نمیرسه و ویکیش راه حلی نداره بهش بده، تلفن رو قطع میکنه، با اشلی تماس میگیره، پدر بچهش، و از اون کمک میخواد. میگه اینجوری شده من زدم یکی رو کشتم، و اشلی بهش ذره راهنمایی میده که مثلا خب برید سفید کننده بیارید، کل خونه رو با سفید کننده تمیز کنید. من نمیدونم این حرف چقدر صحت داره. آیا واقعا اشلی به شی کمک کرد، یعنی بهش مشورت داد که مثلا این کارو کن اون کارو کن، برو نمیدونم وایتکس بیار بریز؟ فقط براتون بیان کردم چون جایی شنیدم. به هر حال پلیس میاد دم در خونه، در میزنه، شی در رو باز میکنه. خیلی ریلکس بود شی، انگار نه انگار که اتفاقی توی اون خونه افتاده. یه لباس خونگی صورتی پوشیده بود، پای تلفن بود، سیگار دستش بود. میگم خیلی رفتارش ریلکس بود. به محض اینکه در خونه باز میشه، پلیس یه بوی خیلی شدید سفید کننده به مشامش میخوره و بوی سفید کننده برای نیروی پلیس یعنی بوی قتل، بوی جنایت. پلیس خیلی مستقیم میگه ما اومدیم تا خونه رو بگردیم، ما یه گزارش داریم از اینکه یکی توی این خونه به قتل رسیده و ما باید خونه رو نگاه کنیم. و خب شی توی چنین موقعیتی نمیتونه بگه نه به پلیس. پلیس نیاز به اجازه نداره. وقتی وارد خونه میشن، بعد از یک کم گشتن جسد فرانکی رو میبینن، پیداش میکنن. توی دستشویی خنجری که باش فرانکی رو به قتل رسونده بود رو پیدا میکنن. خنجر شسته شده بود و همونجوری توی سینک روشویی رها شده بود. هر دوشون دستگیر میشن چون پلیس نمیدونست کی قتل رو انجام داده یا اینکه شاید اصلا هر دو با هم قاتل هستن. میبرنشون پلیس استیشن تا بازجویی‌های بیشتری انجام بدن، اما کارشون هم خیلی سخت نبود. از همون ابتدا شی میگه که آره من فرانکی رو کشتم، اما در دفاع از خودم فرانکی رو کشتم. اون شب ما یه دعوای خیلی شدیدی کردیم، با فرانکی بحث هم شد. فرانکی به من حمله کرد و سعی کرد که به من آسیب برسونه. من مجبور شدم در دفاع از خودم اون رو به قتل برسونم، چون اگر این کارو نمی‌کردم اون جون منو میگرفت. میگه فرانکی بهم حمله کرد، محکم گردنم رو فشار داد، اینقدر شدید که من چشمام سیاهی رفت و میدونستم که باید جون خودم رو نجات بدم. و یه قفسه‌ای پشتم بود که توش یه عالمه چاقو تزئینی هم مچیده بودم. این خنجره رو برداشتم، باهاش ضربه زدم به فرانکی. ببینید این چنین حمله‌ای که فشار روی گردن بیاد و چشم آدم سیاهی بره امکان نداره که جای کبودی روی دست و گردن نمونه. خب ما میدونیم هیچ جای کبودی وجود نداشت روی گردن شی دیگه. ازش میپرسن چی باعث شد که اینجوری بینتون بحث شه؟ میگه من دیدم دوست پسرم پدوفایله، در حال چت کردن با یه دختر 13 ساله است. این موضوع رو به روش آوردم و گفتم که من از این قضیه با خبرم. اون خیلی عصبانی شد و به من حمله کرد. خب قطعا پلیسا نمیتونن این حرفا رو باور کنن، چون صحنه جرم اصلا شبیه صحبت‌های شی نبود. مثلا اینکه تو بالای 20 تا ضربه به این آدم زدی، این چه دفاع از خودیه که تو 20 بار باید، بالای 20 بار در واقع، به یک نفر ضربه بزنی؟ اتفاقا این سوال رو هم ازش میپرسن. میگن که اوکی، ضربه اولی که به فرانکی وارد کردی در دفاع از خودت بود، 20 خورده ضربه دیگه چی بود؟ اونا دیگه واسه چی بود؟ و جواب شیخ خیلی عجیبه، خیلی عجیبه. میگه که آره آخه من اولین ضربه رو که زدم به گلوش خورد و دیدم که داره یه خرخری میکنه، خون رفته توی مثلا قسم راه تنفسیش و داره عذاب میکشه. احساس کردم خیلی داره با عذاب میمیره. دیدم دور از انسانیته که ولش کنم و شروع کردم بهش ضربه های دیگه زدن که بدون عذاب جونش رو از دست بده، راحت شه. دور از انسانیته. وقتی جسد فرانکی رو میبرن برای معاینه،
پزشک قانونی میگه فرانکی خواب بوده که بهش حمله شده، روی کمرش هم خوابیده بوده، گردنش یکم کج بوده. فرانکی هیچ زخم دفاعی نداشت. مدلی که خنجر گلوشو بریده بود، اون خنجر در واقع ردی که به جا گذاشته بود تنها در حالتی اون برش رو به وجود می آورد که مقتول روی کمر خوابیده باشه و گردنش کج باشه. از اون ور وقتی با لارن بازجویی میکنن، لارن میگه این قتل کار من نبود، شی قاتله. شی همیشه خطرناک بود، همیشه عصبانی بود، مدت‌ها بود که با فرانکی مشکل داشت و رابطه‌شون پر از جنجال و درگیری بود. میگه شی خیلی کنترلگر بود، نمیشد روی حرفش حرف زد. اگر جواب نمیشنید هر چیزی ممکن بود ازش سر بزنه و من مجبور بودم برای نجات جون خودم بهش کمک کنم تا صحنه جرم رو تمیز کنیم. میگه که شی منو تهدید کرده بود که اگه کمکش نکنم همون بلایی که سر فرانکی آورده رو سر من میاره. لارن همینطور قبول میکنه که توی دادگاه بر علیه شی شهادت بده و اتهامات از روش برداشته شه، حکمی بهش ندن، به خاطر اینکه خب بالاخره صحنه جرم رو تمیز کرده بود با شی دیگه. البته این رو هم بگم بعد از تحقیقات بیشتر پلیس میفهمه که واقعا شرایط لارن حساس بود. لارن یک کودکی داشت، میگم حالا معلوم نبود کودکش خونه است یا نه، ولی حالا خونه هم نبود برای شی کاری نداشتش که بره کودک لارن رو پیدا کنه و بلای سرش بیاره. برای آدمی که مشکل روانی داره، آدمی که یهو میزنه به سرش، هر چیزی ازش برمیاد، همه کاری راحته. و میفهمن لارن توی شرایط حساس مجبور شده این کار رو بکنه، مجبور شده تن به این تمیزکاری بده، در واقع برای نجات جونش این کار رو کرده. ولی خب لارن هم قبول میکنه بر علیه شی شهادت بده، چون خسته شده بود از این زورگویی ها، خسته شده بود از اون زندگی، خسته شده بود از این که با آغوش باز اومده بود سراغ شی که تو بچت حالا که سرپناه ندارید بیاید تو خونه من، و الان بلای جونشون شده بود شی. نیروی پلیس مجدد برمیگرده پیش شی، میگه ببین ما با لارن صحبت کردیم، ما داستانو میدونیم، ما صحنه جرم رو بررسی کردیم، ما بدن فرانکی رو بررسی کردیم، چرت و پرت نگو، واقعیت چی بوده. و این بار شی همه چیز رو تعریف میکنه که دقیق چه اتفاقی افتاده. حالا این وسط یه کار خوبی هم که میکنه شی، واقعا نمیدونم باید ازش تشکر کنیم، اینه که نمیگه این قتل و من و لارن با هم انجام دادیم. راستشو میگه اصلا لارن توی اتاق خودش بود، لارن اصلا شاید خبر نداشت فرانکی اومده پیش من حتی، و من وقتی تنها بودم این قتل رو انجام دادم، بعد رفتم به لارن گفتم. چون اگر که دروغ میگفت و اون هم میخواست بر علیه لارن شهادت دروغ بده، دادگاه ها خیلی پیچیده تر میکرد و ممکن بود توی نظر هیئت منصفه تأثیر سو بذاره، حتی با وجود اینکه مثلا مدرکی نداشتن از لارن، باز هم براش یک حکمی ببرن یا جریمه نقدیش کنن یا هر چیز دیگه ای. 7 ماه بعد دادگاه شروع میشه. توی دادگاه میگه که فرانکی تمام مدت داشت به من تجاوز میکرد، ویدیوهایی که ریکورد کرده بود رو میاره توی دادگاه، اما وقتی متخصصین این ویدیوها رو بررسی میکنن میبینن هی بابا این ویدیوها که ادیت شدن، و خب این یعنی که ویدیوی ادیت شده فاقد اعتبارن. میگن ویدیوهای اورجینال کجاست؟ و وقتی ویدیوهای اورجینال رو به دست میارن، اصل ویدیوها رو نگاه میکنن، میبینن نه، تجاوزی نبوده، این همون رول پلیشون بوده، این همون بازی تجاوزشون بوده، ریپ پلیشون بوده. و یه جوری اینا رو ادیت کرده بوده که توی دادگاه اینجوری یا حالا به بقیه اینجوری نشون بده که ببینید این آدم داشت همه. بله، توی تیپ ها میبینن که فرانکی یه جاهایی با وجود اینکه مثلا شی بهش میگفت استاپ کن نمیخوام سکس رو ادامه بدیم، باز ادامه میداد و بله تجاوز بود، اما رابطه BDSMشون، رابطه جنسیشون واقعا اونطوری نبوده که قربانی شی باشه و فرانکی فقط و فقط ظلم کنه. شی هم هر جا میتونست یه حالی به فرانکی میداد. ویکی و لارن میان توی جایگاه تا صحبت کنن، همه چیز رو توی دادگاه میگن، این که شی از دوران
نوجوانی که میشناختنش مشکل کنترل خشم داشت، اینکه عاشق و شیفته قاتل‌های سریالی بود، اینکه روز قتل پای تلفن داشت میخندید، خیلی ریلکس بود، یه جوری داشت به خودش حتی افتخار میکرد که ببینید من بالاخره یه قتل انجام دادم. دادگاه از همه نظر به ضرر شی بود. دوستاش که آمده بودن بر علیهش داشتن شهادت میدادن، صحنه جرم همه چیز رو هوار میزد. اصلا به هیچ این وسط نبود که ذره شی بهش امید داشته باشه. قاضی حکم رو اعلام میکنه. شی متهم بود به قتل درجه 1 با حکم حبس ابد بعد از گذروندن حداقل 23 سال حبس. یعنی اولین تجدید نظر رو زمانی که 50 سال است میتونه بزنه و گفتیم کیس هم توی سال 2022 اتفاق افتاده دیگه. پرونده امروز به پایان رسید. پرونده دختری که شدیداً غرق شده بود توی ژانر جنایی و در نهایت خودش هم تبدیل میشه به یک قاتل. تمام مدت این فکر توی سرش بود که آدم کشتن چه مزه‌ای میتونه داشته باشه، آدم کشتن چجوریه، من اگه آدم بکشم چی میشه. و نمیخوام جاج کنم، واقعا برام سواله، تویی که این همه ویدیوی جنایی دیدی، پرونده جنایی خوندی، پادکست جنایی گوش دادی، باز هم سوتی خیلی داشتی. میگم نمیخوام جاج کنم، اما این نکته‌ای بود که من خیلی به چشم اومد. حتی ذره‌ای هم نتونسته بود نزدیک شه به قاتل‌های سریالی که قتل انجام میدادن که حالا اصلا به کنار. I don't know. به هر حال اگر که پرونده رو دوست داشتید یادتون باشه که لایک باتن رو بزنید. اگر که هنوز سابسکرایب نکردید با سابسکرایب کردنتون خیلی من رو خوشحال میکنید و مثل همیشه دمتون گرم که با من همراه بودید. من قدردان همراهی شما هستم. شما انرژی این چنلید. مراقب خودتون باشید. امیدوارم به زودی تو پرونده بعدی ببینمتون. بدرود.